احکام تکبیرات تشریق. تکبیرات تشریق کدام تکبیرات را گویند؟ جواب: تکبیرات تشریق عبارت است از الله اکبر الله اکبر، لا اله الا الله والله اکبر، الله اکبر ولله الحمد. الله اکبر الله اکبر الله اکبر، لا اله الا الله، الله اکبر الله اکبر ولله الحمد. گفتن تکبیرات تشریق از کدام روز آغاز و چند بار باید خوانده شود؟ جواب: گفتن تکبیرات تشریق بعد از نماز فجر روز عرفه آغاز و تا بعد از نماز عصر روز چهارم عید قربان دوام پیدا می کند. تکبیرات تشریق چه وقت و چند بار باید خوانده شود؟ جواب: تکبیرات تشریق بعد از هر نماز فرض، چی به جماعت ادا گردیده باشد یا منفردانه، چی نمازگزار مرد باشد یا زن و چی بالغ باشد یا نابالغ، چی در سفر باشد و چی در حضر، 3 بار باید خوانده شود. حکم گفتن تکبیرات تشریق چیست؟ 1 بار گفتن تکبیرات تشریق واجب و تا 3 بار تکرار آن سنت می باشد. گفتن تکبیرات تشریق بعد از نماز عید چه حکم دارد؟ جواب: گفتن تکبیرات تشریق بعد از نماز عید اشکال ندارد، یعنی واجب نیست. اگر گفته شود خوب است و ثواب دارد. و صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و علی آله و صحبه اجمعین.